question that I'm always asked, and I'm paraphrasing here, is what are the keys to success? What's your secret to success? Well, there really is no secret. I think it's the same basic building blocks and tenets that we all know. Surround yourself with high quality people. Think big, think outside of the box, be disruptive with your thoughts. And remember, just because something's never been done before doesn't mean it can't be done. It just means we haven't figured out a pathway on how to get it done, and we will get it done. اون یکی از موفق ترین و پردرآمدترین بازیگران جهان هستش. دوین راک جانسن یکی از معروف ترین کشتی کجکارهای جهانه که عضلاتی فولادی داره. اما ممکنه خیلی ها ندونن که این هنرپیشه چه مسیر دشواری رو پشت سر گذاشته. کودکی این بازیگر در فقر گذشت و این موضوع باعث شد اون به یک جوان پرخاشگر تبدیل بشه و دائما پلیس اون رو دستگیر میکرد. اما راز موفقیت راک چی بود؟ چه اتفاقی افتاد که اون وارد یک باند خلافکار شد؟ و ماجرای نامزد شدن دوین جانسن در انتخابات آمریکا چی بود؟ سلام رفقا، حالتون چطوره؟ خوبین؟ امیدوارم که همیشه خیلی سرحال و پر انرژی باشین. این ویدیو آخرین ویدیو سال 1403 خواهد بود و پیشا پیش سال جدید سال 1404 رو بهتون تبریک میگم و امیدوارم که تو این سال بتونید به تمام آرزوهای کوچیک و بزرگتون برسید. امروز قرار وارد زندگی آقای دوین جانسن بشیم و ببینیم که ایشون چجوری تونست این مسیر سخت موفقیت رو طی بکنه. پس بدون معطلی بریم ویدیو رو شروع کنیم. دوین داگلاس جانسن در سال 1972 در کالیفرنیا به دنیا اومد. مادر اون آتا مایویا و پدرش وید داگلاس بولز بود که به راکی جانسن شهرت داشت و از قهرمانهای کشتی در دهه 70 و 80 میلادی بود. دوین به خاطر شغل پدرش سفرهای زیادی رو به نقاط مختلف کشور تجربه کرد و از نزدیک با دنیای کشتیگیران آشنا شد. پدر بزرگ مادری دوین هم مثل پدرش یک کشتیگیر حرفه‌ای با نام پیتر مایویا بود. دوین از طرف پدری ریشه کانادایی داره و از سمت مادری اصالت اونها به هاوایی برمیگرده. اون در کودکی مدتی رو در نیوزلند با خانواده مادری زندگی کرد و در اونجا به مدرسه ابتدایی رفت و سپس به هانولولو در مرکز هاوایی رفتند و سال آخر تحصیلش رو در پنسیلوانیا گذروند. ورزش در خانواده جانسن در اولویت قرار داشت. پدرش اون رو با خودش به مسابقات و باشگاه می‌برد و بهش یاد داده بود که باید تو زندگیت سخت تلاش بکنی و نظم و انضباط داشته باشی. پدرش و اون هر روز صبح قبل از طلوع آفتاب از خواب بیدار می‌شدن و آقای دوین جانسن همچنان این عادت رو در بزرگسالی خودش هم حفظ کرده و ساعت 4 صبح از خواب پا میشه. یک بار اون در زمان تمرین نزدیک بود با هالتر به خودش آسیب بزنه و از اون لحظه به بعد زیر نظر پدرش شروع به تمرین کرد. متاسفانه پدر دوین نمیتونست زندگی راحتی رو برای خانواده‌اش فراهم بکنه. اون سخت کار میکرد و از هر فرصتی برای پول درآوردن استفاده میکرد، ولی خب بازم شرایط زندگی اونها خوب نبود و هر چقدر که دوین بزرگتر میشد کمتر پدرش رو میدید و زندگی با مادرش هم سخت‌تر میشد. در نهایت در زمانی که این پسر فقط 14 سال داشت پدر و مادرش از هم جدا شدن. البته این آخرین اتفاق تلخ زندگیش نبود. دوین و مادرش در خونه کوچیکی در هانولولو زندگی می‌کردند که با پس‌انداز کمی که داشتن اونجا رو اجاره کرده بودند. اما حتی این خونه ارزون قیمت هم برای اونها گرون بود و در همین روزها با حکم تخلیه روبرو شدند. بچه ازتون میخوام از من و این کانال حمایت بکنید. این ویدیو رو لایک بکنید و اگر کانال منو تا الان سابسکرایب نکردید همین الان دکمه سابسکرایب رو فشار بدید. کامنت هایی که شما برای من میذارید پر از انرژی مثبت و نمیتونم بهتون واقعا بگم چقدر حس فوق العاده این همه مهر و محبتی که شما نسبت به من دارید. فقط میتونم بهتون بگم که دمتون گرم و جاتون اینجاست. بریم ادامه ویدیو. این مادر و پسر میتونستن شب رو در ماشین بگذرونن، ولی یک هفته قبل ماشین اونها به خاطر فرار مالیاتی توقیف شده بود. والدین مادرش برای اونها پول فرستادن تا به خونه برگردن، اما دوین میدونست که این موضوع کاملا موقتیه.
مشکل بیپولی باعث شده بود که اون پرخاشگر بشه و در مدرسه دائم با همسن و سالهای خودش دعوا میکرد و با پلیس هم درگیر میشد. اون حتی با مادر خودش هم مشکل پیدا کرده بود. دوین جانسن زیر بار فقر و مشکلات رویای روزی رو در سر میپروروند که اینقدر درآمد داشته باشه که دیگه دائم به پولی که خرج میکنه توجه نکنه. اما این رویا باعث شده بود اون به سمت مسیر اشتباهی بره و وارد دنیای خلافکارها شده بود. در حالی که مادرش به عنوان یک نظافتچی کار میکرد، این جوون وارد یک گروه خلافکار شد و از فروشگاه‌های لباس و جواهرات سرقت میکرد. اون در سن 17 سالگی بارها به خاطر درگیری خیابانی و سرقت توسط پلیس دستگیر شد. اما خوشبختانه دوین جانسن جوان خیلی زود متوجه شد که این مسیر راهی برای ورزشکار شدن نیست و اگر به این کاراش ادامه بده باید بقیه زندگیش رو در زندان بگذرونه. اما در این دوران اون با شخصی آشنا شد که زندگیش رو به کلی تغییر داد. در سن 16 سالگی دوین جانسن نزدیک به 4 بار از مدرسه اخراج شده بود و وارد دبیرستان فریدم شد. تو این دبیرستان یه قانونی وجود داشت که دانش آموزها حق استفاده از سرویس بهداشتی معلم‌ها رو ندارن. ولی آقای دوین جانسن یه بار داشت از این سرویس بهداشتی استفاده میکرد که یک مربی فوتبال محلی با نام جودی سویک وارد میشه، این صحنه رو میبینه و یک درگیری کوچیک بین این دو نفر پیش میاد. این هنرپیشه از کار خودش پشیمون شد و احساس گناه میکرد و فردا صبح اون به سراغ این مربی میره و ازش معذرت‌خواهی میکنه. این مربی هم یک نگاهی به این دانش آموز میندازه و از اون میخواد که به زمین تمرین بیاد. دوین در مصاحبه‌ای درباره این مربی فوتبال گفته بود اون به من نگاهی کرد و من یک آدم معمولی بودم که به بزرگترها احترام نمیذاشتم. من هرگز فراموش نمی‌کنم که این شخص چه تأثیری در آینده من گذاشت. دوین به خاطر قد بلند و فیزیک بدنی که داشت کاملا برای فوتبال آمریکایی مناسب بود و اون اینقدر جثه‌اش بزرگ بود که هم‌تیمیاش فکر می‌کردن اون مأمور مخفیه. دوین به لطف این مربی فوتبال آمریکایی رو شروع کرد و همچنین عضو تیم کشتی و دو میدانی مدرسه شد. دوین در ورزش خیلی زود پیشرفت کرد و این مسئله روی درس خوندن اون هم تأثیر گذاشته بود و نمرات بهتری به دست می آورد و حالا فرصتی برای رهایی از فقر داشت. استعداد جانسن در فوتبال آمریکایی در حدی بود که خیلی زود با پیشنهاد تیم‌های فوتبال کالج‌های مختلف روبرو شد. دانشگاه‌های آمریکایی آماده بودند تا چنین دانشجویی رو برای بازی در تیم خودشون جذب کنند و اون از بین انبوهی از پیشنهادات تصمیم گرفت وارد دانشگاه میامی بشه و به عنوان تنومندترین بازیکن تیم فوتبال این دانشگاه در پست مدافع به میدون بره. همه چیز خیلی خوب داشت پیش میرفت و جانسن تاثیر بسیار خوبی روی همتیمیاش و مربیان تیم داشت. اون در رقابت‌های مختلف شرکت میکرد و در سال 1991 قهرمان مسابقات شدند. در سال 1992 اون با همسر آینده‌اش یعنی دنی گارسیا آشنا شد که در حال فارغ التحصیلی از دانشگاه میامی بود. در سال 1995 اون در رشته جرم شناسی و فیزیولوژی فارغ التحصیل شد و در همین سال اون موفق شد قراردادی 3 ساله با یک باشگاه کانادایی به نام کالگاری استامپیترز امضا کنه. ولی دوران حرفه‌ای این ورزشکار خیلی زود به پایان رسید. اون بعد از حضور در این باشگاه کانادایی دچار یک مسمومیتی از ناحیه کمر شد و از باشگاه اخراج شد و مجبور شد که از فوتبال آمریکایی خداحافظی کنه. اون در مصاحبه بیان میکنه فوتبال رو فقط با یک هدف آغاز کردم، اینکه بتونم در لیگ ملی آمریکا به میدون برم و با پول حاصل از اون برای پدر و مادرم خونه، اتومبیل و هر چیزی که به اون احتیاج دارن بخرم. ولی در ادامه شکست سختی خوردم. دوین برای به دست آوردن پول مورد نیازش تصمیم گرفت تا به سراغ ورزشی بره که همچون خون در رگهاش جریان داشت. دوین جانسن یک هدف جدید داشت. اون میخواست ورزش کشتی رو شروع بکنه و به خاطر همین موضوع سراغ پدرش میره و ازش میخواد که مربیگری اون رو بر عهده بگیره. پدرش راکی در ابتدا با این موضوع کاملا مخالف بود، اما وقتی اصرار دوین رو میبینه قبول میکنه که مربی اون بشه و در ابتدای کار یک نصیحتی بهش میکنه.
بهش میگه که این عرصه بسیار بیرحمه و دووم آوردن توش اصلا کار ساده ای نیست. اون تونست در مسابقات مختلف WWE شرکت کنه و به قهرمانی در این ورزش رسید. اما در اون دوران اتفاقی افتاد که راک اون رو سخت‌ترین روز زندگی خودش میدونست. این یکی از غم‌انگیزترین حوادث در تاریخ کشتی بود، زمانی که یک ورزشکار به نام اوون هارت درست قبل از نمایش درگذشت. اون قرار بود با کابل به سمت رینگ بره، اما از ارتفاع 24 متری سقوط کرد و نجات اون غیر ممکن بود. اما در اوج ناباوری این نمایش ادامه پیدا کرد و کشتیگیر بعدی که قرار بود وارد رینگ بشه دوین جانسن بود که به اوون هارت و خانواده اون بسیار نزدیک بود و دوین این مسابقه رو سخت‌ترین مبارزه خودش میدونست که باید انجامش میداد. بعد از گذشت مدتی اون به هر چیزی که میخواست رسید. در کشتیکج به موفقیت رسید و پول زیادی کسب کرد و با اون پول تونست یه خونه برای مادرش بخره، کمک مالی به پدرش میکرد و یک ساعت رولکس هم برای خودش خرید. راک در کشتی به تمام چیزی که میخواست رسید، اما قرار نبود که اون متوقف بشه و اون رویای دیگه‌ای هم داشت. زمانی که دوین یک کودک بود فیلم راکی رو تماشا کرده بود و سیلوستر استالون الگوی اون شده بود و تصمیم گرفت مثل خیلی از کشتیگیرهای دیگه وارد سینما بشه. راک در مصاحبه گفته بود من شادترین نوجوان نبودم. من برای خانوادم مشکلات زیادی ایجاد کردم، اما بدنسازی کمک زیادی به من کرد تا مسیر درست رو انتخاب کنم و یاد گرفتم با هدف گذاری به خواستم برسم. آرنولد شوارزنگر و سیلوستر استالون به الگوهای من تبدیل شدن و از اونجا به رویای بازیگری پرتاب شدم. تا آقای دوین جانسن وارد عرصه بازیگری میشه توی کامنت بنویسید که به نظر شما بهترین فیلم ایشون کدوم فیلمشه. دوین برای اولین بار در سال 1999 در تلویزیون در سریال نمایش دهه 70 حضور پیدا کرد. در سال 2000 اون در قسمت از سریال پیشتازان فضا وویجر در نقش کشتیگیر ظاهر شد. در همین سال 2000 کتاب بیوگرافی دوین جانسن منتشر شد که نقش مهمی در پیشرفت اون به عنوان بازیگر داشت که در فهرست نیویورک تایمز به پرفروش‌ترین کتاب تبدیل شد. این کتاب باعث شد علاقه به شخصیت راک در هالیوود بسیار زیاد بشه. دوین جانسن در سال 2001 در اولین فیلم سینمایی خودش با نام بازگشت مومیایی در نقش مکمل ظاهر میشه. این اثر با فروش جهانی 433 میلیون دلار به یک موفقیت مالی بزرگ رسید و زمینه رو برای ساخت فیلم پادشاه عقرب آماده کرد و دوین برای نقش اصلی این فیلم انتخاب شد. راک برای بازی در این فیلم 5.5 میلیون دلار دستمزد گرفت و این مبلغ در طول تاریخ سینما برای کسی که اولین تجربه بازیگریش در نقش اصلی رو تجربه میکنه مبلغ بسیار زیادی بود و این موضوع حتی در رکوردهای گینس هم ثبت شده. موفقیت این فیلم باعث شد تا دوین به عنوان یک بازیگر اکشن پیشنهادهای زیادی رو دریافت کنه. این بازیگر در مصاحبه گفت بازیگری رو دوست داشتم ولی تصورش هم نمی‌کردم که بخوام روزی هنرپیشه بشم. هنرپیشگی برام یک چیز کاملا دست نیافتنی و دور بود. من در هاوایی بزرگ شدم و به ندرت اتفاق میفته کسی از این محل سر از دنیای بازیگری در بیاره. در سال 2004 اون در درام اکشن سربلند بازی کرد. در سال 2006 این هنرپیشه در فیلم دار و دسته فوتبالی ها نقش یک پلیس رو بازی کرد که تصمیم میگیره نوجوانهای بزهکار رو در یک تیم فوتبال آمریکایی قرار بده، که البته این داستان شباهت زیادی به داستان زندگی خود دوین جانسن داشت. در سال 2007 دوین در فیلم کمدی نقشه بازی نقشه یک فوتبالیست رو بازی میکنه که باید بعد از مدت‌ها از دختر 8 سالش مراقبت کنه. اما همه فیلم‌های دوین جانسن موفق نبود. مثلا فیلم پری دندان که در سال 2010 اکران شد در باکس آفیس به موفقیت رسید، اما منتقدان و خود جانسن از این فیلم راضی نبودند. در سال 2011 این بازیگر عضلانی در 5مین قسمت از مجموعه فیلم‌های سریع و خشن با نام فست 5 در نقش یک مأمور امنیتی سرسخت با نام لوک هابز ظاهر میشه.
در واقع قرار بود تامی لی جونز این نقش رو بازی کنه، ولی طبق گفته های وین دیزل، جانسن پس از پیشنهاد طرفداران این مجموعه که گفته بودن دوست دارن راک و دیزل رو در کنار همدیگه روی پرده سینما ببینن، جایگزین تامی لی جونز شد. از طرفی جانسن دوست داشت که با بازی در این فیلم عده دینی به کمپانی یونیورسال داشته باشه که برای نخستین بار از اون برای بازی در یک فیلم سینمایی دعوت کردن. بازی جانسن در این فیلم با واکنش مثبت منتقدان همراه شد، تا اونجایی که اونها اعتقاد داشتن حضور اون در این فیلم جون تازه‌ای به این فرانچایز داده بود و دوین در قسمت‌های بعدی این فیلم هم در نقش شخصیت هابز ظاهر شد. در سال 2013 اون در کمدی رنج و گنج نقش یک بدنساز رو بازی کرد و با مارک والبرگ هم بازی شد. در همین سال 2013 دوین یک مبارزه با جان سینا انجام میده که بعد از 15 دقیقه مبارزه راک روی زمین دراز میکشه و دردی رو در پای خودش احساس میکنه و مسئولیت به قدری شدید بود که اون میدونست شانسی برای برنده شدن رو نداره، اما به مسابقه ادامه میده و در نهایت جان سینا عنوان قهرمانی رو به دست میاره. در سال 2014 این بازیگر در فیلم هرکول نقش آفرینی میکنه. دوین جانسن برای تصویر کشیدن این قهرمان اسطوره‌ای تمرینات سخت ورزشی خودش رو آغاز کرد. اون برنامه غذایی طاقت فرسایی داشت و برای ارتباط بیشتر با ویژگی‌های شخصیتی هرکول و گرفتن حس و حال اون مدت زیادی رو به تنهایی زندگی کرد. اون در مصاحبه‌ای درباره بازی در این فیلم گفته بود: من برای بازی در نقش هرکول به دنیا اومدم. من اسطوره شناسی رو در طول سالها دوست داشتم و به اون احترام میذاشتم و از زمانی که وارد هالیوود شدم بازی در فیلم هرکول رو در ذهن داشتم. با اینکه دوین تمرینات ورزشی منظمی رو دنبال میکنه، اما همیشه یک بدلکار هستش که تو بعضی از فیلم ها به جای اون نقش آفرینی میکنه. تانوی ریدا که پسرعموی راک هستش به عنوان بدلکار اون در فیلم های مختلف سر صحنه حضور داشت و در ادامه در تمام فیلم های جانسن به عنوان بدلکار ثابت این بازیگر خودش رو معرفی کرد و دوین در سال 2018 به عنوان هدیه یک کامیون به این بدلکار داد. این هنرپیشه در فیلم بعدیش با نام سن آندریاس نقش خلبانی رو ایفا میکنه که پس از وقوع یک زمین لرزه بزرگ سوار بر هلیکوپتر در سراسر کالیفرنیا به دنبال دخترش میگرده. در سال 2016 دوین جانسن در فیلم کمدی هوش مرکزی بازی کرد و در انیمیشن موانا به صداپیشگی شخصیت ماوی پرداخت. کارگردان‌های این انیمیشن برای صداپیشگی این قهرمان از اول به دنبال دوین جانسن بودند و این شخصیت به لحاظ فیزیکی شباهت زیادی به این بازیگر داشت و تمام رفتارهای اون مثل حرکت ابروهاش کاملا از جانسن کپی شده بود. دوین اعتقاد داره که سخت‌ترین بخش بازیگری بحث نوع بیان و انتقال احساسات از این طریقه و به خاطر همین موضوع هستش که صدا پیشگی در انیمیشن رو بسیار سخت‌تر از بازیگری میدونه. در همین سال 2016 این هنرپیشه به عنوان پردرآمدترین بازیگر جهان انتخاب شد. در سال 2017 اون در قسمت دوم فیلم جومانجی بازی کرد. در همین سال 2017 اون در قسمت 8 فیلم سری و خشمگین به نقش آفرینی پرداخت. اما فیلم برداری این فیلم تحت تاثیر یک درگیری بین وین دیزل و دوین قرار گرفت. جانسن در صفحه اینستاگرام خودش نوشته بود: همبازیان زنی که با اونها کار کردم شگفت انگیزن، اما همبازیان مرد داستان دیگه‌ای دارن. بعضی از اونها خودشون رو مردانی مستحکم و حرفه‌ای نشون میدن، اما برخی دیگه نه. کار به جایی رسید که کارگردان فیلم باید صحنه‌های این دو بازیگر رو طوری فیلمبرداری میکرد که اونها روبروی همدیگه قرار نگیرن. این دو بازیگر حتی در مراسم تبلیغات این فیلم هم به طور جداگانه شرکت کردند.
دیزل بعدها در مصاحبه گفت که این شایعات بسیار اغراق‌آمیز بود و تنها مشکل حضور دو مرد آلفا در این مجموعه بود. راک هم در مصاحبه گفت پس از یک گفتگو با وین دیزل متوجه شدم که دیدگاه‌های ما نسبت به ساخت فیلم کاملا متفاوته. در سال 2019 اون در قسمت سوم فیلم جومانجی بازی کرد و برای 4مین بار با کوین هارت همبازی شد. بین کوین هارت و جانسن شیمی بسیار مناسبی وجود داره که باعث میشه شخصیت اونها رو بیشتر دوست داشته باشیم. Complete Kevin's Twitter bio. My name is Kevin Hart and I am a piece of shit. دوین جانسن در سال 2006 بنیاد خیریه‌ای رو به منظور حمایت از کودکان بیمار و کودکان در معرض خطر تأسیس کرد. اون همچنین در سال 2007 مبلغ $1,000,000 رو در جهت بازسازی امکانات رشته فوتبال دانشگاه میامی به این مرکز آموزشی اهدا کرد. دوین علاقه زیادی به ماهیگیری داره و در اوقات فراغت خودش به موسیقی رپ گوش میکنه و فیلم تماشا میکنه. بازیگران محبوب اون در سینما تامی لی جونز و آنجلا باست هستن و فیلم پدرخوانده رو بیش از سایر فیلم ها دوست داره. کشتیگیر محبوبش هم ریک فلر هستش. رنگ محبوب اون مشکی و خوردن پیتزا و دونات رو به هر خوراکی دیگه‌ای ترجیح میده. قد اون نزدیک به 1.93 سانته و وزنش هم حدود 118 کیلو هستش که اون رو تبدیل به یک بازیگر و ورزشکار تنومند کرده. دوین اعتقاد داره که موفقیت هیچگاه یک شبه به دست نمیاد و برای پیشرفت کردن باید تلاش کنیم که هر روز مقداری از روز قبل بهتر باشیم. اون تلاش میکنه که در زندگی انسان خوبی باشه و خوب هم باقی بمونه. اون در مصاحبه بیان میکنه خوبه که مهم باشیم ولی مهمتر از اون اینه که خوب باشیم. این جمله‌ای بود که وقتی 15 سال داشتم از یکی از دوستانم شنیدم و از اون روز به بعد هیچگاه اون رو فراموش نکردم. ورزشکارها و بازیگرهای کمی وجود دارن که به محبوبیت دوین جانسن رسیده باشن. ایشون توی این 1-2 دهه اخیر تأثیر زیادی روی فرهنگ مردم آمریکا هم گذاشته. در سال 2013 مجله فوربس جانسن رو در جایگاه 25 با نفوذترین چهره‌های سرشناس جهان قرار داد. همچنین اون در سال 2016 توسط مجله تایم به عنوان یکی از 100 شخصیت تاثیرگذار جهان انتخاب شد و مجله پیپل اون رو به عنوان جذابترین مرد سال انتخاب کرد. دوین جانسن در اینستاگرام نزدیک به 394 میلیون فالوور داره و جالب بدونید که ایشون رکورددار گرفتن سلفی با طرفدارانشه. در زمان اکران فیلم سن آندریاس در 3 دقیقه ایشون 103 سلفی با طرفدارانش میگیره که این موضوع توی رکوردهای گینس هم ثبت میشه. ارزش خالص دارایی‌های اون در سال 2022 حدود 400 میلیون دلار برآورد شده. جانسن به همراه همسر سابقش دنی گارسیا یک استودیوی فیلمسازی با نام 7 باکس پروداکشنز رو تأسیس کردند که اسم این استودیو به معنی $7 هستش. جانسن درباره اسم استودیو خودش گفته این به زمانی برمیگرده که از تیم فوتبال در کانادا اخراج شدم و در اون شرایط سخت فقط $7 در جیبم مونده بود. این هنرپیشه در سال 1997 با دنی گارسیا ازدواج کرد و دختر اونها در سال 2001 به دنیا اومد و اسمش رو سیمون گذاشتن. در سال 2007 دوین جانسن و دنی گارسیا از هم جدا شدن، اما اونها در مسائل تجاری همچنان شریک‌های خوبی برای همدیگه هستند. راک در سال 2019 با لورن هاشیان ازدواج کرد و حاصل این ازدواج 2 دختر بود. در سال 2020 دوین جانسن اعلام کرد دختر اولش سیمون آموزش کشتیکج رو در مرکز WWE آغاز کرده و با این کمپانی قرارداد بسته. اون در گفتگوی بیان میکنه هر کس شغل و حرفه آیندهش رو خودش انتخاب میکنه. من به فرزندانم نمیگم چه کاری انجام بدن یا چه کاری انجام ندن. تصمیم گیری با خود اونهاست، ولی تا حالا کسی از اعضای خانواده‌ام برای بازی در فیلم‌های سینمایی ابراز تمایل نکرده. راک همیشه احترام زیادی برای خانواده قائل بوده. اون اعتقاد داره شما هنگامی که شب خسته و کوفته به خونه برمیگردید نیازمند مهر و محبت و حال و هوایی هستید که در داخل خونه و در بین افراد خانواده‌تون وجود داره.
خانواده حامی معنوی اصلی منه و بدون تکیه به اونها نمیتونم هیچ کاری انجام بدم. بعضیا فکر میکنن ما بازیگرها و ورزشکارها آدمهای سخت و خشنی هستیم و احساسات نداریم، ولی اینگونه نیست. ما هم مثل بقیه مردم هستیم و نیازمند مهر، محبت و آغوش گرم خانواده هستیم. جانسن از نظر سیاسی کاملا مستقله و طرفدار هیچ کدوم از دو حزب محبوب دموکرات و جمهوری خواه نیست. ایشون بارها اعلام کرده که میخواد یک روزی رئیس جمهور آمریکا بشه. با این حال اون در مصاحبه اخیر خودش اشاره کرده که به دلیل ترافیک بالای برنامه‌هاش و همینطور حضور در تصویربرداری چندین فیلم مختلف زمان کافی رو برای آماده کردن خودش برای انتخابات ریاست جمهوری سال 2020 نخواهد داشت. ولی قطعاً در انتخابات سال 2024 نامزد خواهد شد که باز همین اتفاق نیفتاد. به گفته این بازیگر شما نباید بشینید و به گذر زمان که آرزوهاتون رو با خودش میبره نگاه کنید. شما باید از هر شانسی که در برابرتون قرار میگیره هر چند کوچک برای رسیدن به هدفهاتون استفاده کنید. در صورتی که دری در برابر شما قرار گرفت اون رو نزنید، اون رو بکوبید تا باز بشه. با لبخند به داخل برید و خودتون رو معرفی کنید. هیچ رازی برای موفقیت وجود نداره، همین که برای رسیدن به آرزوهاتون آتش داشته باشید و برای اونها تلاش کنید به هر چه بخواید میرسید. به 5 سال پیش خودتون فکر کنید و 5 سال آینده رو هم تصور کنید. ببینید که دوست دارید در آینده در چه موقعیت و چه مقامی باشید. همین خیال پردازی ها به شما انگیزه میده تا روی اهداف آیندهتون تمرکز کنید. من اعتقاد دارم اتفاقاتی که من و شما اسمش رو بد میذاریم واقعا بد نیستن، خیلی هم خوبن و وقتی زمان میگذره، چند سال میگذره و برمیگرده به اون اتفاق نگاه میکنیم میگیم چه خوب شد که این اتفاق افتاد. دقیقاً این نکته همون نکته‌ایه که آقای دوین جانسون بهش اشاره میکنه و میگه زمانی که 22 ساله بودم از باشگاه فوتبال کانادایی اخراج شدم، $7 بیشتر تو جیبم نداشتم و داشتم دو دستی تو سر خودم میزدم که حالا باید چی کار بکنم. اما سالها گذشت و ایشون مصاحبه انجام داد و از این اخراج شدنش خوشحال بود، چون مسیر زندگیش تغییر کرده بود و موفقیت‌های بیشتری رو به دست آورده بود. پس از شکست هاتون نترسید و ازشون لذت ببرید، چون ته ماجرا این نیست. ته ماجرا قطعا خوب خواهد بود. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین و سال نو سال بسیار پرباری براتون باشه. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.